خوانش کتاب تعلیمات دون خوان بخش 7. دون خوان به ندرت درباره مسکالیتو صریح حرف میزد. هر وقت که در این باره از او میپرسیدم از صحبت کردن امتناع می‌ورزید. اما همیشه تصوری از مسکالیتو به عنوان موجودی شبیه انسان ایجاد می‌کرد. مسکالیتو یک مرد مذکر بود، نه تنها به این دلیل آمرانه قیومیت که کلمه یک جنس نر را تعبیر می‌کند، بلکه به دلیل کیفیت‌های ثابت حامی و آموزگار بودن آن. دون خوان این ویژگی‌ها را به صورت‌های مختلف هر وقت که صحبت می‌کردیم تایید می‌کرد. یک شنبه 24 دسامبر 1961 تا توره هرگز کسی را حمایت نکرده. او فقط به عنوان نیرودهنده به کار گرفته می‌شود. از طرف دیگر مسکالیتو مثل یک بچه آرام است. اما گفتی که مسکالیتو بعضی اوقات وحشتناک است. البته وحشتناک است، اما وقتی شروع به شناخت او نمودی آرام و مهربان است. او حامی و آموزگار است. او چگونه حمایتی می‌کند؟ تو می‌توانی همیشه او را با خود داشته باشی و او می‌بیند که چیزی برای تو اتفاق نیفتاده است. چگونه می‌توانی او را همیشه با خود داشته باشی؟ در یک کیسه کوچک زیر بازو یا دور گردنت با نخ آن را می‌آویزی. آن را با خود داری؟ نه، چون من یک متفق دارم، اما دیگر مردم دارند. او چه چیزی را می‌آموزد؟ او به تو می‌آموزد که درست زندگی کنی. این را چگونه می‌آموزد؟ او چیزهایی نشان می‌دهد و می‌گوید که هر چیز چیست. چگونه؟ باید خودت آن را ببین. سه‌شنبه 30 ژانویه 1962 دون خوان وقتی مسکالیتو را با خود داری چه می‌بینی؟ این مطالب برای بحث عادی نیست. من نمی‌توانم آن را به تو بگویم. اگر بگویی اتفاق بدی به سرت می‌آید. مسکالیتو یک حامی مهربان و آرام است، اما به آن معنی نیست که او را مسخره کنی چون او حامی مهربانی است، ولی با کسانی که دوستشان ندارد خشن و وحشتناک. من قصد مسخره کردن او را ندارم. من فقط می‌خواهم بدانم مردم را به دیدن یا انجام چه کاری وامی دارد. دون خوان، من تمام آنچه را مسکالیتو باعث شد ببینم برایت شرح دادم. شاید چون تو راههای او را نمیدانی برایت فرق کند. تو باید راه او را فرا گیری، مثل بچه‌ای که راه رفتن را یاد میگیرد. چه مدت دیگر باید به یادگیری ادامه دهم؟ تا وقتی که او خودش برای تو مفهوم ایجاد کند. بعد خودت خواهی فهمید. لازم نیست دیگر تو چیزی برای من بگویی. میتوانی فقط به من بگویی مسکالیتو تو را کجا با خود میبرد؟ نمیتوانم درباره آن صحبت کنم. تنها چیزی که میخواهم بدانم این است که آیا دنیای دیگری است که او مرا با خود ببرد؟ بله، آسمان است. او تو را از میان آسمان ها میبرد. منظورم این است که آیا بهشت جایی که خداست میباشد؟ حالا داری خل میشوی. من نمیدانم خدا کجاست. آیا مسکالیتو خداست؟ تنها خدا یا یکی از خدایان است؟ او فقط یک حامی و یک آموزگار است. او یک قدرت است. آیا او یک قدرت در درون ماست؟ نه، مسکالیتو ربطی به ما ندارد. او خارج از ماست. پس هر کس به مسکالیتو دسترسی پیدا کند باید او را به همان شکل ببیند؟ نه، ابداً. او برای همه یکسان نیست. پنجشنبه 12 آوریل 1962 دون خوان، چرا درباره مسکالیتو بیشتر به من نمیگویی؟ چیزی برای گفتن نیست. من باید قبل از مواجهه مجدد با او هزاران چیز بدانم. نه، شاید برای تو چیزی برای دانستن وجود نداشته باشد. همانطور که اخیراً به تو گفتم، او برای همه یکسان نیست. من میدانم، اما هنوز باید بدانم که دیگران درباره او چه فکر میکنند. عقیده کسانی که مشتاق صحبت درباره او هستند چندان ارزشی ندارد. خواهی دید، تو احتمالاً تا حد معینی درباره او صحبت خواهی کرد و از آن موقع به بعد دیگر درباره او صحبت نخواهی کرد. می توانی درباره تجربه اولیه خودت به من بگویی؟ برای چه؟ آنگاه من میدانم که با مسکالیتو چگونه رفتار کنم. تو همین الان هم بیشتر از من میدانی. تو عملاً با او بازی کردی. روزی خواهی فهمید که حامی چقدر با تو مهربان بوده. مطمئن هستم که در اولین برخورد چیزهای بسیار زیادی به تو گفته، اما تو کر و کور بودی. شنبه 14 آوریل 1962 آیا مسکالیتو وقتی خود را نشان میدهد شکل خاصی به خود میگیرد؟ بله، هر شکلی. معمول ترین شکلی که تو میشناسی چیست؟ فرم معمولی در کار نیست. دون خوان، آیا منظورت این است که او به هر شکل حتی برای کسانی که او را خوب میشناسند ظاهر میشود؟ نه، او برای کسانی که او را کم میشناسند به هر شکل ظاهر میشود، اما برای کسانی که او را خوب میشناسند همیشه ثابت است. چطور او ثابت است؟ او بعضی اوقات به طور یک انسان مثل ما یا مثل یک نور برایشان ظاهر میشود. آیا مسکالیتو برای کسانی که او را خوب میشناسند هرگز شکل دائمش را عوض میکند؟ در حدود آگاهی من نیست. جمعه 6 جولای 1962 من و دون خوان عصر شنبه 23 ژوئن دیرگاه یک سفر را شروع کردیم. او گفت که به جستجوی قارچ‌ها در ایالت چیهواهوا می‌رویم. گفت که سفری سخت و طولانی خواهد بود. درست میگفت. اما در ساعت 10 بعد از ظهر چهارشنبه 27 ژوئن وارد یک شهر کوچک مدنی
در چیهوواهوای شمالی شدیم. ما از جایی که ماشین را در هومه پارک کرده بودیم به خانه دوستان او، یک سرخپوست تاراهومارا و زنش قدم زدیم. ما آنجا خوابیدیم. صبح روز بعد حدود ساعت 5 مرد ما را صدا زد. او برای ما لوبیا و آرد جو با شیر آورد. وقتی مشغول خوردن بودیم نشست و با دون خوان صحبت کرد، اما چیزی در رابطه با سفر ما نگفت. بعد از صبحانه مرد قمقمه را آب کرد و 2 بسته شیرینی داخل کوله پشتی هم گذاشت. دون خوان قمقمه را به من داد، کوله پشتی را با یک طناب که روی شانه‌اش بود بست. از پذیرایی مرد تشکر کرد و رو به من کرد و گفت وقت رفتن است. ما روی جاده خاکی حدود 1 مایل قدم زدیم. از آنجا به میان مزارع میانبر زده طی 2 ساعت در پای تپه‌های جنوب شهر بودیم. از سراشیبی‌های جهت جنوب غربی بالا رفتیم. وقتی به شیب‌های تندتر رسیدیم، دون خوان جهت را عوض کرد و ما در یک دره مرتفع به طرف شرق راه افتادیم. علی‌رغم سن بالایش آنقدر تند می‌رفت که وسط‌های روز من کاملاً از پا در آمده بودم. ما نشستیم و او ساک نان را باز کرد. او گفت اگر می‌خواهی می‌توانی همه آن را بخوری. خودت چطور؟ من گرسنه نیستم و ما بعداً به این غذا احتیاجی نداریم. من خیلی خسته و گرسنه بودم و پیشنهاد او را قبول کردم. حس کردم موقع خوبی است تا درباره هدف مسافرت صحبت کنم و کاملا تصادفی پرسیدم فکر می‌کنی مدت زیادی را اینجا بمانیم؟ ما اینجا برای جمع‌آوری مقداری مسکالیتو هستیم. تا فردا میمانیم. مسکالیتو کجاست؟ همه اطراف ما. انواع کاکتوس به وفور همه منطقه اطراف ما را پر کرده بود، اما من نمی‌توانستم پیوت را در بین آنها تشخیص دهم. ما دوباره شروع به گردش نمودیم و ساعت 3 به یک دره باریک طویل با تپه‌های تندشیب وارد شدیم. برای پیدا کردن پیوت بسیار هیجان زده بودم، چون آن را هرگز در محل طبیعیش ندیده بودم. ما وارد دره شدیم و باید حدود 120 متر راه رفته باشیم که ناگهان چشمم به 3 گیاه پیوت افتاد. آنها به صورت خوشه‌ای در چند سانتی متری بالای زمین در جلوی من در طرف چپ مسیر بودند. آنها شبیه گل‌های رز سبز گرد و خمیری بودند. من به طرف آنها دویدم و به دون خوان نشانشان دادم. او مرا نادیده گرفت، در حالی که پشت به من داشت وانمود کرد که مشغول رفتن است. من می‌دانستم که کار اشتباهی کرده‌ام و برای بقیه بعد از ظهر در سکوت راه پیمودیم و به آرامی کف صاف دره که با صخره‌های نوک‌تیز کوچک پوشیده شده بود حرکت کردیم. ما از میان کاکتوس‌ها حرکت کردیم و مزاحم انبوه سوسمارها و گاهی تک پرنده‌هایی بودیم و من از چندین گیاه پیوت بدون گفتن کلمه‌ای رد شدم. در ساعت 6 ما در دامنه کوههایی بودیم که نقطه پایان دره بود. ما به طرف یک رگه بالا رفتیم. دون خوان ساک خود را پایین گذاشت و نشست. من دوباره گرسنه بودم، اما دیگر غذایی نداشتیم. پیشنهاد کردم مسکالیتو بچینم و به شهر برگردیم. او ناراحت به نظر رسید و یک صدای ملچ ملچ از لب‌هایش درآورد. او گفت ما شب را در آنجا می‌گذرانیم. آرام نشستیم. دیواری صخره‌ای در طرف چپ من بود و در طرف راست دره‌ای بود که به تازگی از آن عبور کرده بودیم. پهن‌تر از آن بود که من فکر کرده بودم و از جایی که من نشستم پر از تپه‌های کوچک و برآمدگی به نظر می‌رسید. دون خوان بدون نگاه کردن به من گفت فردا به عقب باز می‌گردیم و اشاره به دره کرد. در راه بازگشت هنگام عبور از بوته‌زارها او را می‌چینیم. پس فقط وقتی در مسیرمان باشد او را می‌چینیم. او ما را پیدا می‌کند، نه طریقی دیگر. او ما را پیدا می‌کند، البته اگر بخواهد. دون خوان پشتش را به دیوار صخره‌ای تکیه داد و با سر به طرف خودش بازگشت و به صحبت خود طوری ادامه داد که گویی شخص دیگری غیر از من آنجاست. یک چیز دیگر، فقط من می‌توانم او را بچینم. تو می‌توانی کیسه را حمل کنی یا جلوی من راه بیفتی. هنوز نمی‌دانم، اما فردا مثل امروز به او اشاره نکن. متأسفم دون خوان. مانعی ندارد. نمیدانستی. آیا پیر تو هم اینها را درباره مسکالیتو به تو آموخته؟ نه، هیچ کس چیزی درباره او به من نیاموخته است. خود حامی بود که آموزگار من بود. پس مسکالیتو مثل شخصی است که تو میتوانی با او صحبت کنی؟ نه، نیست. پس او چطور میآموزد؟ او لحظه‌ای ساکت ماند. آیا وقتی را که با او بازی میکردی به یاد میآوری؟ منظور او را فهمیدی؟ اینطور نیست؟ بله، به این طریق میآموزی. آن وقت نمیدانستی، اما اگر به او توجه میکردی با تو صحبت میکرد. چه وقت؟ وقتی برای بار اول او را دیدی. به نظر میرسید که از سوالات من خسته شده. به او گفتم مجبورم همه اینها را سوال بکنم چون میخواهم آنچه را میتوانم بفهمم. خنده‌ای بدخواهانه کرد و گفت از من نپرس، از او بپرس. دفعه دیگر که او را میبینی هر چی میخواهی بپرس. پس مسکالیتو مثل شخصی است که میشود با او صحبت کرد. او اجازه نداد حرفم را تمام کنم. برگشت و قمقمه را برداشت. از تخت سنگ پایین آمد و اطراف صخره ناپدید شد. من نمیخواستم آنجا تنها باشم و گرچه از من نخواسته بود به دنبالش بروم، اما من او را دنبال کردم. ما حدود 500 قدم راه رفتیم. به یک مرداب کوچک رسیدیم. او دستها و صورتش را شست و قمقمه را پر کرد.
آب را در دهانش غرغره کرد اما ننوشید. من دستهایم را جمع کرده قدری آب برداشته تا بنوشم، اما او مانع من شد و گفت آب خوردن لازم نیست. او قمقمه را به من داد و شروع به قدم زدن به سوی تخت سنگ نمود. وقتی آنجا رسیدیم پشت به دیوار صخره‌ای روبروی دره نشستیم. پرسیدم که میتوانم آتش درست کنم. طوری برخورد کرد که گویی چنین سوالی نامفهوم است. گفت که برای آن شب مهمان مسکالیتو هستیم و او ما را گرم نگاه می‌دارد. هوا تقریبا مه‌آلود بود. دون خوان 2 تخته پتوی نازک پنبه‌ای از ساکش بیرون آورد و یکی را روی پاهایم کشید و دیگری را روی شانه‌های خودش انداخت. زیر پایمان دره تاریک در آن عصر مه‌آلود گسترده بود. دون خوان بی حرکت روبروی صحرای پیوت نشست. باد سختی به صورتم خورد. او به نرمی بدون آنکه رویش را به من بکند گفت بین الطلوعین فاصله بین 2 دنیاست. من نپرسیدم که چه منظوری دارد. چشمانم خسته شد. ناگهان احساس غرور کردم. یک احساس عجیب، غالب و تمایل به گریستن داشتم. روی شکم خوابیدم. تخت سنگ سخت بود و ناراحت کننده و من مجبور بودم جایم را هر چند دقیقه عوض کنم. بالاخره برخاستم و پاهایم را روی هم انداخته پتو را روی شانه‌ام انداختم. با کمال تعجب اینجا فوق‌العاده راحت بود و به خواب رفتم. وقتی بلند شدم شنیدم که دون خوان با من صحبت می‌کند. هوا خیلی تاریک بود. او را خوب نمی‌دیدم. نفهمیدم چه گفت. اما وقتی شروع به پایین رفتن از صخره کرد او را دنبال کردم. به دلیل تاریکی هوا ما با احتیاط حرکت می‌کردیم، یا حداقل من این کار را می‌کردم. ما در پای دیوار صخره‌ای ایستادیم. دون خوان نشست و به من اشاره کرد تا در طرف چپش بنشینم. او پیراهنش را باز کرد و یک ساک چرمی درآورد. آن را باز کرد و روی زمین جلوی خودش قرار داد. محتوا تعدادی تیکه پیوت خشک بود. بعد از یک مکث طولانی یکی از غنچه‌ها را برداشت و آن را در دست راستش نگاه داشت. بعد آن را چندین مرتبه بین شست و انگشت اولش مالید و آوازی ملایم را زیر لب زمزمه می‌کرد. ناگهان فریاد مهیبی کشید. آهی! غیر منتظره و خارق‌العاده بود. مرا ترسانید. به طور مبهمی دیدم که پیوت را در دهان گذاشته شروع به جویدن نمود. بعد از یک لحظه همه ساک را برداشت، به طرف من خم کرد و با زمزمه گفت که کیسه را بگیرم و یک مسکالیتو بردارم. دوباره کیسه را بین خودمان گرفت و خواست همان کار را دقیقاً انجام دهم. من یک تکه پیوت برداشته و مثل او آن را مالش داده و چند بار سعی کردم آن را در دهانم بگذارم، اما احساس ناراحتی برای فریاد زدن داشتم. بعد مثل آن که در خواب باشم یک جیغ باور نکردنی از من خارج شد. آهی! برای یک لحظه فکر کردم که شخص دیگری است. دوباره اثر یک شوک عصبی را در معده‌ام احساس کردم. در حال وارونه افتادن بودم. احساس ضعف می‌کردم. پیوت را در دهانم گذاشته آن را جویدم. بعد از لحظه دون خوان مجددا تکه دیگر را از کیسه برداشت. دیدن اینکه آن را بعد از یک آهنگ ساده در دهان بگذارد جالب و برای از یک نواختی درآوردن آن بود. او کیسه را به من داد و من دوباره آن را بعد از برداشتن قطعه دیگر بین خودمان 2 نفر گذاشتم. این دوره 5 مرتبه ادامه یافت تا آنکه متوجه تشنگی خود شدم. قمقمه را برداشتم آب بنوشم، اما دون خوان گفت فقط دهانم را بشویم و آب ننوشم، چون در آن صورت استفراغ خواهم کرد. چند بار آب را در دهانم مزه کردم. با وجود آنکه وسوسه نوشیدن ممنوع بود، من یک ذره آب را بلعیدم. معده‌ام بلافاصله شروع به تشنج کرد. من انتظار جریان بزاق بی‌درد و بی‌اراده را از دهانم مثل تجربه اولم از پیوت داشتم، اما با کمال تعجب احساس عادی تهوع داشتم. هرچند که زیاد طول نکشید، دون خوان تکه دیگری برداشت و به من داد تا بجوم و دور تجدید شد تا آنکه من 24 تکه را جویده بودم. در این موقع همه احساس اولیه تشنگی، سرما و ناراحتی محو شده بود. دون خوان، می توانیم به مرداب برویم؟ لحن صدای من مشخص نبود، اما به سقف دهانم میخورد و به گلویم باز میگشت و بین این ناحیه منعکس میشد. انعکاس صدا نرم و آهنگین بود و به نظر می رسید بالهایی دارد که داخل گلویم به پرواز درآمده. تماس آن مرا نوازش میکرد. من حرکت عقب و جلوی آن را دنبال میکردم تا آنکه محو شد. سوال را تکرار کردم. صدایم مثل صحبت زیر یک طاق بود. دون خوان جواب نداد. بلند شدم و در جهت مرداب برگشتم. به او نگاه کردم که ببینم آیا می آید، اما به نظر می رسید که مشتاقانه به چیزی توجه دارد. علامتی آمرانه با دستش داد تا ساکت باشم و گفت ابوطل الان اینجاست. من این کلمه را قبلا هرگز نشنیده بودم و نمیدانستم که آیا درباره آن وقتی که صدایی که در گوشم وزوز میکرد بپرسم یا نه. صدا تا حدودی بلندتر شد تا آنکه ارتعاش نعره یک گاومیش به نظر می رسید. برای لحظه کوتاه طول کشید و به تدریج فروکش کرد و همه چیز دوباره کاملا آرام شد. خشونت و تراکم صدا مرا ترسانید. من به قدری تکان می‌خوردم که به سختی می‌توانستم روی پایم بایستم. با وجود این کاملا به هوش بودم. اگر چند دقیقه قبل خواب‌آلود بودم، این احساس از بین می‌رفت و حالت کاملا روشنی به من میداد. صدا برای من یادآور یک فیلم علمی افسانه‌ای بود که در آن یک زنبور عسل غول‌پیکر با به هم زدن بالهایش از یک محوطه با پرتوی اتمی خارج می‌شد. من به این فکر خندیدم.
دیدم که دونخوان به حالت راحت اولیه‌اش برگشته و ناگهان هیکل یک زنبور عسل غول‌پیکر دوباره با من روبرو شد. او بیش از افکار معمولی واقعی بود. من در حالی که به وسیله یک روشنی فوق‌العاده احاطه شده بودم، تنها ایستاده بودم. همه چیزهای دیگر از فکرم رانده می‌شد. این حالت روشنی این فکر که هیچ سابقه‌ای در زندگی من نداشت، یک لحظه وحشتناک دیگر به وجود آورد. من شروع به تعریق نمودم. به طرف دونخوان خم شده تا به او بگویم که می‌ترسم. صورتش چند سانتیمتر بیشتر با من فاصله نداشت. او به من نگاه می‌کرد، اما چشمانش چشمان یک زنبور عسل بودند. آنها مثل شیشه‌های گردی که از خودشان نوری در تاریکی داشتند به نظر می‌رسیدند. لب‌هایش بیرون زده و یک صدای غیرمفهوم از آنها بیرون آمد. پتو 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 پتو. من به عقب پریدم و تقریباً به دیوار صخره‌ای برخوردم. برای یک زمان بی‌انتهای محسوس من یک ترس تحمل ناپذیر را تجربه کردم. عرق روی صورتم یخ زده بود و به من زشتی سختی می‌داد. بعد صدای دونخوان را شنیدم که میگفت بلند شو بجنب، بلند شو. تصویر محو شد و من دوباره توانستم آن صورت آشنا را ببینم. بعد از یک لحظه بی‌پایان دیگر گفتم قدری آب می‌خواهم. صدا در هم شکست. من به سختی توانستم کلماتم را تلفظ کنم. دونخوان با سر علامت بله داد و چون دور شدم دریافتم که ترسم به همان سرعت مرموزی که ظاهر شده زایل گردیده است. با نزدیک شدن به مرداب متوجه شدم که میتوانم هر چیزی را در مسیر ببینم. به یاد آوردم که همین الان دونخوان را به وضوح دیدم، در حالی که قبلا به سختی خطوط اصلی چهره‌اش را تشخیص میدادم. ایستادم و به یک فاصله معین نگریستم و حتی میتوانستم عرض دره را ببینم. چند گاو وحشی در طرف دیگر کاملا مشهود شدند. فکر کردم باید صبح زود باشد، اما به نظرم رسید که ممکن است احساس طی زمان را از دست داده باشم. به ساعتم نگاه کردم. ساعت 10 دقیقه به 12 بود. آن را بررسی کردم که آیا کار می‌کند یا نه. ساعت نمی‌توانست نیمروز باشد. بایستی نیمه شب می بود. قصد داشتم علامتی برای آب بدهم و به طرف صخره‌ها بازگردم، اما دیدم که دونخوان پایین می‌آید و من منتظر او شدم. به او گفتم که در تاریکی قادر به دیدن هستم. او بدون گفتن کلمه مدت طولانی به من خیره شد. اگر او صحبت می‌کرد شاید صدایش را نمی‌شنیدم، زیرا من بر توانایی جدید خود که دیدن غیرعادی در تاریکی بود تمرکز داشتم. من می‌توانستم ریگ‌های گرد ظریف شنزار را ببینم. بعضی لحظات هوا آنقدر روشن بود که صبح زود یا شفق به نظر می‌رسید. سپس تاریک می‌شد و باز روشن می‌شد. به زودی من دریافتم که روشنایی با انبساط قلب من مطابقت داشته و تاریکی با انقباض آن. با هر ضربان قلب من دنیا از روشنی به تاریکی و مجددا به روشنایی تغییر می‌یافت. وقتی همان صدای عجیب را که قبلا شنیده بودم و حالا دوباره قابل شنیدن شد شنیدم، جذب این کشف شدم. ماهیچه‌هایم منقبض گردید. دونخوان گفت آنوکتال. آنطور که کلمه را این بار شنیدم اینجاست. من به قدری هوس غرش رعدآسا کردم که هیچ چیز دیگر برایم اهمیت نداشت. وقتی که این احساس از بین رفت دیدم که حجم آب ناگهان زیاد شد. مرداب که یک دقیقه قبل کمتر از یک پا پهنا داشت تا حد یک دریاچه بزرگ پهن و گسترده شد. به نظر می رسید که نور که از بالا می آید و بعد از عبور از میان انبوه شاخ و برگ‌ها کف زمین را می ساید، هر از گاهی آب برای یک ثانیه به رنگ طلایی و مشکی می درخشد. دوباره تاریک بی نور و تقریبا نامرئی می نمود و در عین حال وجود داشت. من به یاد نمی آورم که چه مدت برای تماشا ایستادم و روی ساحل دریای سیاه چنپاته زدم. غرش باید در این موقع محو شده باشد، چون آنچه مرا به عقب و واقعیت بازگرداند دوباره وزوزی وحشتناک بود. برگشتم تا دونخوان را ببینم. دیدم که او بالا می رود و پشت صخره برآمده ناپدید شد. با این وجود احساس تنهایی مرا اصلا ناراحت نمی کرد. من آنجا در یک حالت کاملا مطمئن و محفوظ چنباته زدم. غرش دوباره قابل شنیدن شد، حتی فشرده، مثل صدای یک باد تند بود. من با گوش دادن به آن تا حد امکان توانستم یک ملودی معین را تشخیص بدهم. آن یک ترکیب از صداهای بسیار پرت مثل صداهای انسانی که به دنبال یک طبل بلند آواز می آید بود. من همه توجهم را روی ملودی متمرکز کردم و دوباره متوجه شدم که انبساط و انقباض قلب من با صدای بم طبل و با ریتم موسیقی مطابقت دارد. من ایستادم و ملودی هم باز ایستاد. سعی کردم به ضربان قلبم گوش دهم که آشکار نبود. دوباره چنباته زدم و فکر کردم که شاید موقعیت بدن من باعث یا دلیل صداها باشد، اما هیچ اتفاقی نیفتاد. حتی یک صدا، حتی قلبم. من فکر کردم که به قدر کافی ایستاده‌ام، اما به مجرد آن که خواستم بروم یک لرزش در زمین احساس کردم. زمین زیر پای من تکان می‌خورد. تعادلم را از دست می‌دادم. وقتی که زمین سخت تکان می‌خورد به عقب و به پشت افتادم. سعی کردم که با یک صخره یا گیاه خود را نگاه دارم، اما چیزی در درون من به حرکت درآمده بود. بالا پریدم. برای یک لحظه ایستادم و دوباره افتادم. زمینی که من روی آن نشسته بودم تکان می‌خورد و مثل یک کلک به داخل آب فرو می‌رفت. من از یک صدای وحشتناک که مثل هر چیز دیگر مطلق، مدام و غیر عادی بود، گیج و کرخ و بی حرکت ماندم.
من از میان آب سیاه دریاچه حرکت کرده و روی یک قطعه خاک که مثل یک تخته سفالی به نظر می رسید فرود آمدم. تمایل رفتن به جهت جنوبی که جریان آب آن را هدایت می کرد به من دست داده بود. می دیدم که آب به اطراف می جهد و تکان می خورد. احساس سرما کردم و به طور عجیبی احساس سرما و عدم لامسه به من دست داده بود. مرز و ساحل قابل تشخیص نبود و من نمی توانستم افکار و یا احساساتی را که در این سفر به من دست داده بیان کنم. بعد از آنچه ساعت‌ها شناوری به نظر می رسید، کرجی من یک گردش قائمه به چپ و به شرق کرد. برای فاصله بسیار کوتاهی به لغزش خود روی آب ادامه داد و به طور غیرمنتظره‌ای به چیزی برخورد کرد. تصادم مرا به جلو پرتاب کرد. من چشمانم را بستم و چون بازوانم از هم گشوده و زانوانم به زمین خورد، درد کشنده‌ای را احساس کردم. بعد از لحظه‌ای نگاه کردم و دیدم که روی خاک افتاده‌ام. مثل این بود که کرجی سفالی من به زمین فرو رفته بود. بلند شدم و دور خود چرخیدم. آب فرو می‌نشست. مثل موجی وارونه به عقب حرکت کرد تا ناپدید شد. من مدت طولانی آنجا نشستم. سعی کردم افکارم را جمع جور کرده و همه آنچه را اتفاق افتاده جمع‌بندی کنم. همه بدنم درد می‌کرد. احساس درد و سوزش در گلویم می‌کردم. وقتی فرود آمده بودم لب‌های خود را زخمی کرده بودم. ایستادم. باد باعث شد احساس سرما کنم. لباسهایم خیس بود. دستها، آرواره و زانوانم به طوری تکان می‌خورد که مجبور شدم دوباره بنشینم. قطرات عرق به داخل چشمانم روان شد و آنها را سوزانید به طوری که از درد دهن دره کردم. بعد از لحظه دوباره حالت ثبات یافتم و برخاستم. در تاریکی بین الطلوعین صحنه بسیار روشن بود. چند قدم برداشتم. صدای مشخص چند انسان به گوشم خورد. به نظر می رسید که با صدای بلند حرف می زنند. صدا را دنبال کردم. حدود 40-50 متر راه رفتم و یک باره ایستادم. به بنبست رسیده بودم. جایی که ایستاده بودم استبل اسب بود که با سنگ‌های بزرگ ساخته شده بود. توانستم ردیف دیگری را نیز ببینم و باز ردیف دیگر و ردیفی دیگر تا آن که در پای یک کوه صاف تمام می‌شد. از بین آنها یک صدای موزیک عالی به گوش می‌رسید. یک مایه بود که لاینقطع جریان و هماوری از صداها به وجود آورده بود. در پای یک تخت سنگ مردی را دیدم که روی زمین نشسته. صورتش را تقریباً نیمرخ نگاه داشته بود. به او نزدیک شدم تا آن که تقریباً حدود 3 متری او قرار گرفتم. بعد او سرش را چرخاند و به من نگاه کرد. ایستادم. چشمانش همان آبی بود که به تازگی دیده بودم. آنها همانقدر حجیم بودند و رنگ سیاه و طلایی ساطع می‌کردند. سرش مثل توت فرنگی نوک‌تیز بود. پوستش سبز بود و با زگیل‌های بیشماری نقطه نقطه به نظر می‌رسید. سرش به غیر از شکل تیزی دقیقاً مثل سطح گیاه پیوت بود. من جلوی او ایستادم و به وی خیره نگریستم و نمی‌توانستم چشم از او بردارم. احساس کردم که او عمدن با وزن چشمانش بر من فشار می‌آورد. داشتم خفه می‌شدم. تعادلم را از دست دادم و روی زمین افتادم. چشمانش را برگرداند. شنیدم که با من صحبت می‌کند. اول صدایش نرم مثل زمزمه یک نسیم ملایم بود. بعد آن را مثل یک موسیقی، مثل ملودی صدا یافتم و دانستم که می‌گوید چه می‌خواهی. در مقابل او زانو زدم و درباره زندگیم صحبت کردم و بعد گریستم. او دوباره به من نگاه کرد. احساس کردم چشمانش مرا به عقب می‌کشد و فکر کردم که آن لحظه باید لحظه مرگم باشد. او به من علامت داد نزدیکتر شدم. برای لحظه قبل از آن که قدم به جلو بگذارم مردد شدم و چون نزدیکتر شدم چشمانش را از من برگرداند و پشت دستهایش را به من نشان داد. ملودی گفت نگاه کن. سوراخ گردی در وسط دستش بود. ملودی دوباره گفت نگاه کن. به داخل سوراخ نگاه کردم و خودم را دیدم. خیلی پیر و ضعیف بودم. دالان درازی در جلوی من با جرقه‌های روشن در اطرافم دیده میشد. بعد 3 پرتو، 2 تای آن به سرم و یکی به شانه چپم خورد. چهره من در سوراخ برای لحظه ایستاد تا آن که کاملا عمودی شد و سپس هر دو با سوراخ ناپدید شدند. مسکاریتو دوباره چشمانش را به طرف من کرد. آنقدر به من نزدیک بود که صدای نرم و مخصوص آن را که زمزمه می‌کرد شنیدم. من آن شب صدای او را بارها شنیدم. آنها به تدریج آرام بخش شدند تا آن که مثل یک استخر آرام که پرتو سیاه و طلایی روی آن می‌درخشید به نظر می‌رسید. یک بار دیگر او چشمهایش را از من گرفت و مثل یک کریکت که مثلا در فاصله 50 متری از می‌جهید. او مرتباً می‌جهید و بعد رفت. چیز بعدی که به یاد می‌آورم این است که من شروع به قدم زدن نمودم. خیلی منطقی سعی کردم علاماتی از قبیل کوههای دوردست را برای جهتیابی خودم بشناسم. افکارم در بین همه آزمایشات به وسیله نقاط اصلی مشغول شده بود و گمان می‌کردم که شمال در طرف چپم باشد. برای مدت کوتاهی در آن جهت قدم زدم و بعد دریافتم که روز است و من دیگر از دید شبانه‌ام استفاده نمی‌کنم. به یاد آوردم که ساعتی داشتم و برای فهمیدن وقتمان نگاه کردم. ساعت 8 بود. وقتی به لبه صخره جایی که شب قبل آنجا بودم رسیدم، ساعت 10 بود. دون خوان روی زمین و در خواب بود. او پرسید کجا بوده ای؟ نشستم تا نفس تازه کنم.
پایان خوانش کتاب تعلیمات دون خوان بخش 7 از کانال یوتیوبی دیوید پادکست.